سلام، من دکتر امین حسینی هستم و میخوام در رابطه با دلایل ایجاد سایکوز یا عوامل شکل دهنده روانپریشی با شما صحبت بکنم. اگه فایل های قبل رو شنیده باشید حتما به خاطر دارید که بهتون گفتم سه نظریه اصلی در تلاش برای توضیح دلایل ایجاد سایکوز یا روانپریشی وجود داره، که اول نظریه های بیولوژیک بود که اونها رو به چهار بخش تقسیم کردیم و هر چهار بخش رو در فایل های مجزا براتون توضیح دادم. دوم نظریه های روانشناختی و سوم نظریه های اجتماعی بودن. در این فایل میخوام نظریه های روانشناختی رو براتون معرفی بکنم. در 30 سال گذشته اکثر تحقیقات روی نظریه‌های ژنتیک و بیولوژیک مربوط به اسکیزوفرنی تمرکز کردند. در مقابل نظریه‌های روانشناختی یا سایکولوژیک رو کمتر مورد توجه قرار دادن. اما تردیدی وجود نداره که فرایندهای روانی و اختلال در عملکرد اونها میتونن علت بروز سمپتوم‌های سایکوز باشن. نظریه‌های روانشناختی در توضیح این سمپتوم‌ها به چند صورت نقش دارند. اول اینکه از این نظریه‌ها می‌تونیم برای توصیف نقص‌های شناختی و رفتاری که ممکنه در اثر اختلال‌های بیولوژیک به وجود اومده باشن استفاده بکنیم. برای مثال فعالیت زیاد از حد دوپامین ممکنه به نقص‌هایی در توجه منجر بشه که می‌تونیم اونها رو از لحاظ اختلال در فرایندهای شناختی عادی توصیف بکنیم. دوم اینکه سایکوز بیشتر اختلالی از نوع آمادگی ژنتیک استرس محیطی یا دیاتز استرس به حساب میاد که در اون آمادگی بیولوژیک در اثر استرس محیطی تحریک میشه و نظریه‌های روانشناختی میتونن توضیح بدن که چجوری عوامل استرس‌های محیطی میتونن سمپتوم‌های سایکوز رو فعال بکنن. برای مثال طبق بعضی نظریه‌های روانپویایی در مورد سایکوز، والدین بی‌مسئولیت و بی‌عاطفه باعث ایجاد سردرگمی و استرس کودکان میشن و این موضوع زمینه رو برای ظهور سمپتوم‌های سایکوز فراهم میاره. و در نهایت سوم این که بعضی فرایندهای روانی میتونن در تشکیل بعضی تفکرات مختل و رفتارهای عجیب در سایکوز مستقیما نقش داشته باشن. برای مثال تمایل به نسبت دادن رویدادهای منفی به عوامل خارجی میتونه موجب ظهور باورهای پارانوئیدی بشه. خب نظریه‌های روانشناختی که بسیار استوار، چارچوب مدار و دارای توضیحات جامعی در رابطه با روانپریشی یا سایکوز هستند رو میتونیم به سه نظریه کلی تقسیم بندی بکنیم. اول نظریه های سایکودینامیک یا روانپویشی و دوم نظریه های رفتارگرایی و سوم نظریه های مبتنی بر شناختگرایی. در فایل های آینده هر کدوم از این سه نظریه مهم روانشناختی رو به صورت مجزا براتون توضیح میدم.